جورشم گرم باید شش بازیر زاکر برده 3 بازیر ماجی عنایت امروزنا مهمان خصوصی جناب محترم محمد علی کوزاد است و این سنگرک تورنمنت که برگزشت از طرف حاجی خان برگزشت برای علاقمندایی که سنگرک بازی میکرد یک چند دیر بود که اکتیویتیز نداشتن و شما در اوکی توق مونین از بله چینلی یوتیوب عزیز دلنواس زاره و در طرف توق مونین از برده دود بلچود نشینید وطالب حمیدی وکیل از من میگه میگه اگر تاج میگه تاج کنار از من آید بلاید تو آفرین حاجی عنایت 4 زاکر 0 من دل نواز بدله الله ماید ندارم شما مار بدین دیو بابا چاتن جور جام گیره تو ما چه خبر تان نجی جام کتان کنه اون جام نکو دای نوالدا آید بلاید تو 4 و 2 حاجی عنایت 4 زاکر 2 اینیک پیش است آید بلاید تو ماشاءالله اسکور 4 مساوی اسکور 4 بابا زاده من ناز برو ويا كمان فانش خود دليش سوا قومه اوفر نوفر اوفرين ايش يا دايل اللي مسخوتي ودوشته خور عدا من ناز چند 5-4 Faysal gelirse bu arı talip. طالب Boru. كيف ما كان يسبح خناني
زاکر هم دیجی گفتو نیسپانک نه دیگه خیره شش و چهار های پاس کتا هشت و چهار اید بلای تو بازی چهارمی خرم آجینایت پورا کرد. 6 بازی زاکر برده، 4 بازی راجینایت. آجی نه نه دایی آجینایت رو بیدین میگه وال مسافیر بیچاره ده. دو سنگم بیدین داییش. بابا شده من نمیدونم خور بازی کاکا بازی ټول کړ یا بازی مونږ ټول کړ ها سیزده بازی شو یا نه هفت شش ران زاکر نه 13 آف آفره اعلان کو اسکور 3-0 میرار. زاکر 3 آجینایت 0. آفرین
اوت بلایت تو 5-0 آفرین زاکیر دوی دیگرم ای نول شتا نگرفت kadar da tez dedi. اوت بلایت شاش Beraber bu bezal alay. امیر Amini de can kurak bazira. 4-0 برابر شد اوت بلایت تو برادر زاکیر اشت Hello. نو 0 نو 47 صحیح شد دیگه می‌شوش باشه یک نفر
یک نمبر ده بازی دل از این پرگدانیه اوید بالای تو سایه شده لمبر بیستی دین دیگر Borin kandi kakai, borin santar, sengkar bengkar borin. Biradar bazi pura şuda nefis zakir. Yan çakçakanin makşadat bazi afmadi. Biradar geldi. Bacay şor nefis beş kale çavkiya yapıyor. Cenab-ı Kozan bakşiş meçen harf mizna goş ki. برادران سلام علیکم روز تمامیشون بخیر چطور بوده برادران معززین قوما بزرگا همین برادران بازی خوش آمد راضی هستید ایشی رقم راضی که چکوی نموگین شما خیر دیگه بازی انشالله ادامه داره تا آخر تورنمنت را امید باوسلا باید بازی خطوه کن تماشا کن بازیگران تشویق کن دیگه ما در خدمت شماییم از این وقت بازی 2 بجه شروع میشه ما آقای کویوان را بسیار زیاد خوش آمدید میگیم این قضیه شما گپ داره در شنگا موگه با حوصله مندی گوش کن بسیار زیاد تشکر مهربانی شما بسم الله الرحمن الرحیم تشکر از حاجی خان صاحب و دوستایش امورقم سنگرک ایسوسییشن کی تنستا همیشه وقفه سال یک چند دفعه چی در اینجا چی در مریاباد امیر رقم یک برنامه را جور مونه و توسط از این رقم جمشود نه فقط مو یک دیگه خو قد یک دیگه خو شناخته موشیم بلکه در یکی تر زندگی مصروف امیت مواقع تفریح بسیار کم که مردم را مواقع تفریح باشه جوانان را خصوصا منی سنگرک بس مو زیاد نگردیم که ریش سفیده زیاد بین ازی بازی مایا یک لحظه ساعت دیر میشه ما تا چند دیر پیش رم یک 5 سال پیش 10 سال پیش سنگرک او اهمیت را نداشته بین از حالت که کس بازی های بسیار باستانی و تاریخی از موش موسته مگر ما داد میدم خالق خزاره صاحب را وزارت اسپورتس بلوچستان را که ای بازی را نه فقط عزت بخشیده نه فقط عزت داده ای بازی را بلکه دوستایی که دمنه ازی بازی حصہ میگیرن بازی منن اونا بھرپور تشویق شده رہیه سنگرک والی بازی مو بسیار بازی آیا اینجی مگر ما سنگرک را وقتی دمنه مختلف مقامی تلویزیون میگرنم حتی بین الاقوامی تلویزیون توسط شمو بازیگران در بین کویته یعنی نیوز چینل ها مختلف رسانه های تلویزیونی کسته این مسئله را بلیش رپورت جور کده یقینا وقتی که مگه سنگرک پس پشت از او یک توره که این بازی را مردم ازرمون مردم ازر تاریخ بز اینجا بیان میشه که ازر از کای تبال دمنه پاکستان است یعنی فقط یک هر بازی باشه هر یک عمل باشه او پس پشت شناخت یک قوم جور میشه شناخت یک علاقه جور میشه دیگه امیر رقم که مو توسطی سپورتس رو مو دستی کم نگریم توسطی سپورتس مو تنستیم که بسیار خوب میسیجا بسیار خوب پیغامات را بین از شهر جور کنیم مثلا ما یک چی پار سال پر سال د وقتی دمنه یزدان خان و امیر رقم د قیوم پا فوتبال بازی مشود
از گذشته 20 سال کوشش شده بود که این شهر را مردم طرف نفرت ببره، مردم از یکدیگه خود نفرت کنه، مردم دهشتگردی بود، یکی تر صورتحال بود که از نگاه مذهبی یک هماهنگی نبود. مگر وقتی که توسط اسپورتس، توسط بازی مومن گردیدیم که برادرای سنی ازمو که برای بازی یا برای توف قدم این فوتبال در اعظم خان میمد، بس برای وقتی نماز استمو شد در حساب 100 نفر 200 نفر، بس مومن گردیدیم که کلاریایی که تعلق شی حاضر بودن اونا کس سکیورتی از اونا نظم و ضبط گراوند را میگرفت اونا نماز پدا کنه. یعنی مو توسط از یک هماهنگی که در کویتا همیشه بود که بدبختانه 12-20 سال خراب شده بود، مو توسط این رقم بازی ها میتونیم یک ماحول را در بین کویتا دوباره جور کنیم. و امروز شما میگنین که بچایشیم از اینجا مورد جوب بازی نه، از اینجا مورد گیدانی بازی نه، از اینجا کراچی بازی نه، در پیشین بازی نه، در چمن بازی نه. اینی ماحول را از گذشته 15-20 سال از مو گرفته بود، مگر توسط بازی، توسط اسپورتس مو شما تنستیم که دوباره یک ماحولی هم پذیری که مو شما یک دیگه خورا برادر اقوام اینجا بلوچ پشتون دیگه برادرای مویا میره خمس مختلف مسلک و مسالیک است. مو توسط بازی تنستیم دمنه 4-5 سال پس یک دیگه خود گیری بخوریم، پس یک دیگه خود بشناسیم، پس یک دیگه خود احترام بدیم. و این شهر ضرورت این بیشتر یک چیز داره. در صورت دیگه این زندگی تلخه که ما و شما یک دیگه قبول نکنیم. در بین این شهر اگر میخوایم تجارت کنیم، تعلیم کنیم، بخوانیم، تفریح کنیم، پس اینجا باید امن باشه، اینجا باید همپذیری باشه، اینجا یک دیگه خود تحمل کنیم، اینجا یک ذهنی کټه باید داشته باشه، دلای خود باید کسر پراخ کنیم. دیگه ما باز تشکر منم از حاجی صاحب که همیشه ما یک دفعه در اینجا دادم. حاجی صاحب از مستقیم از کویت کستا درست تشویق کرد دوستارا همیت لایف تو دیگه ما شکرگزار از ناستم که تنستان مو حصه خورات اقل دمنیزی سوسایتی دمنیزی جامعه مو حصه خود خورال کس کی خود چی ادا کنه پس دنیا گلی گذاره. یک جهان تشکر است. از جناب آقای بازار ما خود شخصی از طرف رمزی کمیتی خو از طرف برادرای خو بسیار زیاد تشکر مونم، بسیار زیاد خوش آمدن. دیگه نالی از آقای محمدی زیادتر ما تشکر مونم. این زحمتار آقای محمدی میکشه، مسئولیت بازی در گردن آقای محمدیه و اور پر از این بازی آقای محمدی مفهمه و ایساق صاحب مفهمه. دیگه ما خود یک تماشاچی مثل شما بدل ما از آقای محمدی گزارش کنم هم قانون بازی را هم مقررات بازی را بدلش بگیر سر مهربانی شما. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. به قدم اول خو ما جناب کوزاد صاحب را خوش آمدید درستم که از قیمتی وقت خو تایم بدر کده اینجا تشریف آورده و می رقم از حاجی خان صاحب